سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه ساده و خوشگل رو با همدیگه ببافیم که من برای بافتش از قلاب 4.5 استفاده کردم که اینجا میبینید و کانوا بارسلونا. این ضخامت نخش هست و لیبل کانواش که اینم مشخصاتشه. همین دیگه، نکته خاصی نداره. امیدوارم که دوستش داشته باشیم. بریم که با هم دیگه ببافیمش. خب بافت رو میخوایم از قسمت پایین کلاه که کش بافتش هست شروع کنیم. باید یه همچین کش بافتی رو به اندازه دور تا دور سر اول ببافیم که برای این بافت ما باید زنجیره بزنیم. به تعدادی زنجیره میزنیم که میخوایم پهنای کش بافتمون بشه. خب من اینجا اول گره میزنم و شروع میکنم به زنجیره زدن و تقریبا به نسبت نحو قلابی که من دارم، ضخامت نحو قلاب، این اندازه پهنای کش بافت 10 تا زنجیره هست که با 9 تا پایه بافته میشه. خب زنجیره ها رو که زدین کار رو برمیگردونیم توی این حلقای بشتی میخوایم بافت انجام بدیم و بافت پای نیمه دوبل. یه بار نخ دور قلاب میره داخل حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون. 3 تا حلقه روی قلاب داریم، طی یک مرحله با هم یکی میکنیم و به همین ترتیب داخل حلقای پشتی هر زنجیره یک پایه نیمه دوبل میبافیم و به تعداد زنجیره هایی که داریم باید پایه نیمه دوبل داشته باشیم. تا زنجیره آخر که بافتم، حالا یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. دوباره میایم توی این حلقه های پشتی و بافت پایه نیمه دوبل رو انجام میدیم. به همین ترتیب دیگه این کار رو انقدر تکرار میکنین که قد بافتتون به اندازه دور تا دور سر فرد باشه که میخوایم کلاه رو براش ببافیم. فقط دقت کنید که این تعداد رج هاتون باید مضربی از عدد 3 باشه که پایه های دور تا دور سرمون که برای طرح کلاه میخوایم باید مضربی از عدد 3 باشه یا اینکه بر عدد 3 بخش پذیر باشه. به همین ترتیب دیگه این بافت رو تکرار میکنین تا به اندازه دور تا دور سرمون این بافت کش بافت رو داشته باشیم. حالا میخوایم این دوتا قسمت رو به هم وصل کنید و دقت کنید آخرین رج و آخرین پایه‌ای که میبافین باید مقابل قسمتی باشه که شروع بافتمون هست. خب من این قسمتی که طرف خودم هست قلاب رو از زیر هر دو تا حلقه میبرم و بعد این نخ رو میگیرم از داخلش رد میکنم. بعد یه دونه زنجیره میزنم. حالا از همین پایه اول طرفی که مقابل من هست قلاب رو از زیر هر دو تا حلقه رد میکنم و اینجا طرف قسمت دوم قلاب رو از حلقه پشتی رد میکنم. نخ میگیرم و از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم و به اصطلاح پایه شلال یا پایه بست میزنم. دوباره همین کار رو دیگه تا آخر تکرار میکنیم تا دو تا قسمت به هم وصل بشه. به این ترتیب. خب تا آخرین پایه که بافتم زنجیره میزنم. حالا اینجا پشت بافتمون میشه، اینجا میشه روی بافت و روی کلاه ما. از همینجا شروع میکنیم به بافت پای نیمه دوبل و بالای هر رج از رج قبلی یک پای نیمه دوبل میزنیم و دقت کنید که تعداد پایه هاتون باید مضربی از عدد 3 باشه اینجا.
به این ترتیب. دقت کنید که اینجا هر رج، ببینید این رج الان من اینجا یه دونه پای نیمه دوبل میبافم، یه دونه این وسط، دوباره یه دونه سر رج بعدی. تقریبا هر رج 1.5 پایه رو تشکیل میده. به هم ترتیب این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب ببینیم من این بافت رو دور تا دور کارم انجام دادم و الان 75 تا پایه دارم که بر عدد 3 بخش پذیر است. حالا میام توی اولین پایه رج پایه شلال میزنم، وصل میشم به رج بعدی. شروع رج 1 2 تا زنجیره میزنم. حالا توی همون پایه‌ای که بستم، پایه اول من هست، میخوام بافت رو شروع کنم، بافت رج دوم رو. یک پایه نیمه دوبل داخلش میبافم، یه بار نخ دور قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا این ستا روی قلاب هست، ما الان اینجا 1 2 پایه رو رها میکنیم، توی پایه سوم همین بافت رو دوباره انجام میدیم. نخ دور قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا همه این حلقه های روی قلاب رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم، برمیگردیم این دوتا پایه ای رو که رها کردیم با پایه بلند میبافیم. 1 2. دقت کنید که پایه باید از پشت این پایه بافته بشه تا بره زیر این دوتا. حالا دوباره همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. این کار رو میخوایم انجام بدیم. داخل این پایه‌ای که بافت قبلی داخلش خورده، نخ میگیریم، قلاب میره داخل پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون. دوباره نخ دور قلاب، 1 2 پایه رها، داخل پایه سوم نخ میگیریم و با هم یکی میکنیم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم و این دوتا پایه رو که رها کردیم روشون هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. ببینید همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب ببینیم من این رج رو تا آخر بافتم. پایه آخر رو به چه شکل می بافم؟ اینجا نخ میگیریم. حالا میایم اینجایی که این اولین پایه نخ گرفته شده قلاب رو میریم نخ میگیریم و با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم، دو تا پایه بلند وسط رو میبافیم. بعد میایم توی این اولین پایه رج بست میزنیم، بست میشیم به رج دوم. رج سوم 2 تا زنجیره میزنیم. حالا مثل همین رج اول دیگه بافته میشه. ما میایم اینجا بالای این دوتا، این وسط این دوتا نخ میگیریم، وسط این دوتا هم نخ میگیریم، این بالا جایی که این زنجیره رو زدیم با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم، این دوتا پای بلند وسط رو میبافیم. همینو دیگه تا پایین رج تکرار میکنیم. الان ببینید اینجا جایی که قبلا این نخو گرفتم دوباره توی همین زنجیره رج قبل نخ میگیرم، اینجا هم دوباره توی زنجیره نخ میگیرم، دوتا همه رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم و دوتا پای بلند وسط رو میبافم.
ببینید همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب من این رج رو تا آخر بافتم. الان ببینید طرح کلاه من قشنگ مشخص شده. حالا دیگه همین بافتی رو که اینجا تو این رج انجام دادیم دیگه انقدر تکرار میکنین تا اینکه به اندازه قد کلاهمون بالا بیاد و بعد پایه ها رو کم میکنیم و بالای کلاه رو جمع میکنیم. همین رو تکرار کنین، ادامهش رو با هم دیگه ببافیم. خب حالا بعد از اینکه این رج رو انقدر تکرار کردید که قد کلاهتون به دست اومد، من الان 18-19 سانت قد کلاه هم هست. برای اینکه کلاه ها جمع کنیم پایه ها رو باید کم کنیم. شروع رج 2 تا زنجیره زدم مثل رج های قبل. داخل این زنجیره یک پایه نیمه دوبل نیمه، توی این قسمت هم یک پایه نیمه دوبل نیمه میزنیم. 2 تا رو با هم یکی میکنیم، یه دونه زنجیره میزنیم. حالا اینجا این 2 تا پایه بلند رو میخوایم با هم یکی کنیم. روی اولی یک پایه بلند نیمه میزنیم، این 2 تا رو با هم یکی میکنیم، این 2 تا روی قلام نگه داریم. بعدیش هم به همین شکل. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنیم. حالا همینو دیگه تا آخر رج تکرار میکنیم. خب این رج رو تموم کردم. شروع رج 2 تا زنجیره زدم. توی این رج ما فقط این بافت ها رو ادامه میدیم و دیگه پایه بلند نمی بافیم. ببینید به این شکل. یه دونه زنجیره میزنم، دوباره همین بافت رو به ترتیب تکرار میکنم. برای بافت رج سوم اینجا شروع رج یه دونه زنجیره میزنم. حالا همینجا که بست زدم یه دونه پایه نیمه دوبل میبافم و به ترتیب یک پایه رو رها میکنم، پایه بعدی یک پایه نیمه دوبل میبافم. همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج آخر بود، تمام که شد بس میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم و نخ رو یکم بلند قیچی میکنیم که با نخ و سوزن میخوایم حفره بالای کلاه رو جمع کنیم. نخ رو محکم میکشیم. بعد اینجا یه گره محکم میزنیم و نخ رو میبریم پشت بافت از همین وسط. بعد اینجا هم چند تا گره میزنیم تا خوب محکم بشه.
حالا اضافه نخ رو قیچی میکنیم. در نهایت کلاه ما به این شکل در میاد. خب اینم از پایان کار. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشید، ببافید و لذتشو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.